دیگه میدونید که جواد جوادی همیشه میگه وقتی که کباب کوبیده میخوری دیگه فکر سلامتی نباش. این دکتر جان غلطه ایشون هم دکتر میشه، ولی خب به هر حال فکر سلامتیتون نباشید کباب کوبیده میخورید. با اجازهتون اینم من بذارم کنار. میریم دیگه برای در آوردن سیخ‌ها. یه دونه به سر، یه دونه به ته و کبابا رو در میاریم. خب امروز میخوام یکی از خوشمزه ترین کبابا رو بهتون آموزش بدم. کباب بز. میدونم که دوست دارید و میپسندید، اما چون گوشت چغری داره، گوشتش چربیش کمه، نیاز داریم که یه چیزایی بهش اضافه کنیم، اما طعمش معرکت، بو ذوق نداره و خیلی متفاوته. بریم سراغ مواد اولیه. سماق داریم، فلفل قرمز داریم، فلفل سیاه داریم، نمک داریم و پیاز. برای هر 1 کیلو گوشت نیاز به 150 تا 200 گرم پیاز داریم. و بعد به این میگن مینس فت، گوشت چرخ کرده چرخ شده است که برای قلوه‌گاه گوسفنده. گرفتم بهش میزنم چون گوشت بز چربی نداره. حالا قسمت هایی که جدا کردم، یه دونه شلده رو جدا کردم که گوشتش رو اینجا زدم، میشه سردست. و اینم از اینم یه دونه رون کامله که گرفتم و جداش میکنم. اینم از البته دیگه یه مقداری طبیعیه. اینم از این استخونه رو هم جدا میکنیم. وقتی که خودتون گوشت رو میگیرید خورد میکنید، طعم کبابتون خیلی متفاوت تر از اینه که برید گوشت چرخ کرده ای رو که نمیدونید چیه بگیرید. گوشت رو به اندازه دهنه چرختون خورد میکنید و داخل ظرف میریزید. این از حالا این گوشت رو من یه لحظه خوردش کنم. این از گوشتا. این چاقویی هم که دیدید شف نایف رنجره، اینم ست ستایی خونگی رنجره که چاقو خیلی خوبیه. 3 تا سایز متفاوت هم داخلش هست، میتونید از وبسایت تهیه کنید. این کباب حالا من براتون میزنم کیف کنید ببینینش. خب آوردیم اینجا گوشتی که داریم. البته این گوشتو حقیقتش خانومم خریده، شب عیدم کریسمس هم هستش و دیگه خیلی بد گیر می اومد، با مصیبت پیدا کردیم. این از این گوشتمون تقریبا استخونش رو در آوردم. 1 کیلو استخون داره گوشتم، میشه 3 کیلو. برای 3 کیلو برای هر کیلوش نیاز به 150 گرم چربی دارم. هر یه مشتی هم که اینجوری چربی بردارید خودش 150 تا میشه. این 150 برای 3 کیلو تقریبا حالا میگیم 450 تا 400 گرم چربی بهش میزنیم. این چربی رو میزنیم و مخلوطش میکنیم. برای هر گرم برای کباب کوبیده خوب برای هر کیلو نیاز به 13 گرم نمک داریم. البته بعضی تا 15 گرم هم میزنن. پیازتون هم 150 تا 200 برای گوشت بز بزنید. حالا بعضی میگن آقا ما ترازو نداریم. تقریبا برای هر کیلو یه قاشق چای خوری و در نهایت آخرش هم یه دونه اضافه میریزیم که خوش نمک بشه، ولی اندازش من میدونم که همین میشه. حالا اینم برای هر 3 کیلو به اندازه نصف قاشق چای خوری فلفل قرمز و فلفل سیاه هم 1 و 1.5 بهش میزنیم، معرکه خوش‌طعم میشه. حالا چرا سماق به دایجست کردنش، به هضمش کمک میکنه و طعمش هم خوشمزه میکنه. 1 و 1.5 هم بهش سماق اضافه میکنیم. اما برای اینکه بوی ذوقش رو بگیریم موقع پختن هیچکی متوجه نمیشه. 2 تا دونه پیازم 2 تا دونه سیرم بهش خورد میکنیم و داخلش میزنیم. حالا همه اینا رو با هم دیگه مخلوط میکنم و میایم سراغ چرخ گوشتمون. اینو بذارم کنار.
خب دهنه چرخ گوشتم دهنه بزرگه، نه خیلی بزرگ، دهنه معمولیه. البته میخوام 2 چرخ ازش بگیرم دیگه ریز بهش نمیندازم. حالا میرم برای چرخ کردنش و کارو بهتون نشون میدم. مگسا بیرون خیلی اذیت کردن، گفتیم بیایم تو. ببینید آب پیازمو گرفتم ولی نه 100% خشک بشه. اینم از پیازم تقریبا من همون اندازه 200 گرم بهش زدم و حالا میرم برای میکس کردنش. حسابی میکسش میکنم، بازم نمکش رو چک میکنم و بعد با همین دهنه میریم دهنه کبریتی، میریم چرخ 2 رو بهش میزنیم. سراغ مرحله آخر. بعد چرخ کردن گوشت داغ میکنه، چون دوبار چرخم میشه حتما باید گوشت رو برش گردونید توی یخچال، بذارید یه مقداری مایه خودشو بگیره و بعد دیگه میریم سراغ سیخ گرفتنش. این سیخایی هم که میبینید اینجا وزناش تقریبا 180 گرمه. سیخای خیلی خوبیه، یه دونم بگیرم بهش خودتون یاد بگیرن اونایی که بلد نیستن. خب یه چونه میگیریم تو دستمون، بعد به شکل یه استوانه درش میاریم، سیخو میذاریم وسطش، دستمون رو تر میکنیم با آب دست و سعی میکنیم گوشت رو بکشیم رو به پایین بره. ببینید گوشتی که جوش شیرین نداشته باشه خب خیلی سخت راه میره، اما وقتی که میپزه 1000 بار خوشمزه تر میشه. این از این. خب دیگه میریم برای پختنش و خداحافظی کردن با شما عزیزان. خب اینم از کبابامون، نه میریزه نه وا میشه، هیچ اتفاق خاصی هم براش نمیفته. زغالمون هم روش خاکستر نشسته، یه زغال خوبی هم داریم. حالا دیگه میذارم آماده که بشه، براتون فیلم میگیرم و باقی کار رو بهتون نشون میدم. به این مرحله که رسید نون زیر کباب رو میریم برای آماده کردنش. نون میندازیم و یه فشار میدیم، کبابا روغنش گرفته میشه و دوباره میره بالای منقل. خب دیگه come here. Yeah, why not? Come here. She doesn't want to, that's okay. آره. کباب ما آماده شد، میریم برای مرحله آخرش. مرحله آخرش هم زعفرون و کره. به این شکل دیگه میدونید که جواد جوادی همیشه میگه وقتی که کباب کوبیده میخوری دیگه فکر سلامتی نباش. این دکتر جان غلطه، ایشون هم دکتر. ولی خب به هر حال فکر سلامتیتون نباشید کباب کوبیده میخورید. با اجازهتون اینم من بذارم کنار. میریم دیگه برای در آوردن سیخ‌ها. یه دونه به سر، یه دونه به ته و کبابا رو در میاریم. امیدوارم که درست بکنید و لذت ببرید. منم یه تکه کباب بخورم، نظرم بگم. نمای کباب از گوسفند خوشمزه تر شده. ما هم که دهنمون آب نه میخورید شما میخورید. آقا دوستتون دارم، به خدا بزرگ میسپارمتون. هر جا که هستید شاد و خرم باشید. دمتون گرم. خدا نگهدار.